ببینید، اولا تجدید حیات فرهنگی در ایران با اصطلاح خارجی شناخته شده. رنسانس یک لغت فرانسه است. نسانس یعنی تولد. آن ای که اولش میاد رنسانس یعنی تولد دوباره یعنی نوزایی، از نو متولد شدن، از نو زندگی رو شروع کردن. یه جور من نمیخوام لغت خارجی به کار ببرم. اینجا شده تجدید حیات فرهنگی، برای اینکه عده‌ای هم اینو به کار بردن. من با اونا موافقم. این دوره است که در اروپا میخوان با قرون وسطی فاصله بگیرن. اون دوره رو میگن تجدید حیات فرهنگی. خیلی دقیق تر بخوایم بگیم، باید عواملی که موجب شد اروپایی‌ها به این فکر بیفتن اینا رو احسا بکنیم، اینا رو تک به تک بیان. یکیش شکست اروپاییان از عثمانی است. اولیش از همه مهمتره. اروپایی از عثمانی که مسلمانان شکست. این یکیش. حالا چی شد که ما که خودمون رو قوی تر میدونستیم و جسورتر میدونستیم و به حق میدونستیم، از یه عده که از یه نژاد دیگری هستند که نژاد الزاما برتر هم نیستن شکست خورد. این یکیش اینه که اولین بار در قرن 13 توپ استفاده شد. باروت به اروپا اومد به صورت توپ‌های جنگی، عرابه‌های جنگی در اومد و این استفاده شد. خب حالا که چی؟ این چه تأثیری در فروپاشی قرون وسطی داره؟ برای اینکه اون حصارها که دور قلعه ها میکشیدن و این قلعه ها غیر قابل تسخیر میموندن و قدرت باقی میموند، ممکن بود سالهای سال بخوان به اینا حمله کنن و موفق نشن. با یک توپ درند دیگه اون زندگی معنی نداره که من قلعه بسازم دور قلعه آب باشه که مانع از ورود باشه، یک به اصطلاح پل متحرک باشه که فقط در مواقع لزوم من برم بیام. تمام شد دیگه. با یه توپ اینو از بین میبرن دیگه، احتیاجی به این قلعه ها نیست. زندگی روستایی و شهری شد. اولین شهرهای کوچیک، قصبه ها، در همون قرن 12 که مدارس بود کم کم شروع میشه. قصبه به آن خوب دقت کنید. به این میگفتن، ببخشید محله بگم، قصبه خوب نیست، حاشیه شهر، بهش میگفتن بور. بور یعنی این حوالی، هومه. بور دقیقا یعنی هومه. حالا اقوامی که در اونجاها، مردمی که در این هومه ها ساکن می شدن جدید بودن، به اینا گفتن بورژوا، یعنی کسانی بودن که زمین نداشتن، مستقر نبودن، شغلای آزاد انجام میدادن. نجار بود، نونوا بود، نمیدونم چیز بود، هرچی، مثلا زاری نبود، زراعت نمیکرد، تجارت میکرد یا چی بود. یه طبقه متوسط نوپا از قرن 12 به وجود میاد و کم کم اینا ترقی میکنن، به چیز میرسن،
به قدرت میرسن و به پول میرسن، نه به قدرت، به پول میرسن. اینا ثروتمند میشن. یه طبقه میاد که اون طبقه اشراف صاحب زمین رو دیگه قبول نداره و اون طبقه صاحب زمین در واقع رو به افول میاد. حافظ آنها شوالیه ها بودن، جوان مردهایی بودن که به عنوان ارتش اون به معنای نظامیان حامی مردم صاحب زمین بود. کم کم اونا دارن افول پیدا. یک تابلوی معروف از یک نقاش آلمانی هست به اسم دورر، خیلی تابلوی معروفیه. یک شوالیه رو نشون میده، از این جوان مردار نشون میده که روی تو نشسته روی اسب مردنی، خودش هم خیلی پیر شده و یه اسکلت اینه داره میکشه، یعنی دیگه دوره شما تموم شد. این چیز اجتماعیه، یعنی یه دوره دیگه داره میاد، شما دیگه اون نقش سابقه ندارید. راجع به این موضوع خیلی بحث شده، حالا اینا من فقط اشاره میکنم. دیگر این که سرزمین های جدیدی کشف میشه آخر قرن 15 آخر قرن 14 معذرت میخوام و اوایل قرن 15 کم کم این تحولات دریا نوردی به مسافرت به ممالک جدید و اینا و بالاخره امریکا رو کشف میکنه که دهه آخر قرن 15 اگه اشتباه نکنم. بعد تمام این عوامل که میشه دقیقاً برشمرد، یکی دوتا نیست، به اصطلاح تردید در اعتقادات، تردید در قدرت پاپ موجب شد که مثلا نهضت‌های دینی شروع بشه از نوع پروتستانتیسم در آلمان یا نهضت‌های دیگر حتی در فرانسه که اینا قبول نمی‌کردن اون نظام سابق رو، یه نظام جدید می‌خواستن، یا افرادی که اصلا به ادیان دیگه نمی‌خواستن قدرت تام بدن. در بعضی از شهرهای انگلستان مردم دو گروه بودن، بهشون میگفتن تام و گان و گروه ها. اون گان یعنی لباس دینی، گان بدونید یعنی آن در واقع آنهایی که لباس دینی میپوشیدن. تام مردمی که شغلهای آزاد داشتن. این دوتا با هم اختلاف پیدا میکرد. اونهایی که تان نامیده میشدن پیرو در واقع امیر بودن، اونهایی که گان نامیده میشدن پیرو پاپ بودن، دینی بود و همیشه قدرت با گان بود. ولی کم کم یعنی اینجا اینطوری بگیم عرف و سنت با هم. سنت اون لباس جدید بود که شهرنشین، عرف به اصطلاح سنت اونایی بودن که لباس دینی داشت. تمام اینا موجب شده کم کم یه تحولاتی پیدا بشه و 65 سال اول قرن 16 رو اینا دوره تجدید از تاریخی، دوره اینا رو همش جمع میکنن. در اون 60 سال اول قرن 16 دیگه اینا از بالقوه به منصه ظهور رسید. از متفکران این دوره میتونید ماکیاول رو نام ببرید. ماکیاول بدون که اولین کسی باشد ولی یا آخرین کس باشد که گفته اصل قدرت، یعنی همیشه حق با قدرت، یعنی قدرت همه چیز توجیه. همین بحث داستایوفسکی هم. خیلی خوب، اینا موجب میشه که یک عالم مثل که یک عالم جدیدی به وجود میاد و یک افکار جدیدی، صنایع جدیدی
نقاشی های جدیدی، هنرهای جدیدی، معماری جدیدی در مقابل معماری کلیساها. حالا معماری دوره رنسانس میاد، تجدید حیات فرهنگی میاد که خودش یه چیزی به کلی دیگه است از لحاظ تاریخ معماری. تمام اینا خیلی مفصل اینا رو، این من کاری ندارم. نویسندگان جدیدی میاد، حتی افکار ارسطو که در تمام قرون وسطی حاکم بود، منطقش و گفته‌هاش، حالا کتاب فن شعرش رایج میشه. حتی ارسطو باقی میمونه ولی اونا نه. یه ارسطوی چهره جدیدی میاد که در نمایشنامه نویسی و اینا ازش استفاده میشه. قوانینی پیدا میشه، قوانین اینکه نمایشنامه ها باید از لحاظ موضوع وحدت داشته باشن، از لحاظ زمان مکان وحدت داشته باشن، وحدات سگانه برای کارهای هنری، خیلی بحث های دیگه هست. اینو بهش میگن دوره تجدید حیات فرهنگی. در این دوره علاوه بر انتقادات و علاوه بر فلاسفه‌ای که جان باختن که برونو رو کشتن دیگه، چه شکی نیست دیگه، این بحث های نیست. جسدش تو شهرهای ایتالیا دارا و ایخته نگه داشته بود. حالا ولی کم کم از آخر قرن، از اون بحبوحه اول قرن که بگذاریم، آخر قرن 16 کم کم همون تجدید حیات فرهنگی باقی موند با یک نظم جدید که بر آن سوار شد، که افرادی مثل همین که الان اسم بردن، فرانسیس بیکن روش علوم تجربی رو نشون داد. بر قرن 17 به تبع آن دکارت روش ریاضی رو رایج کرد. نمیدونم هیوگنس هلندی آمد که باز روش های دینامیک رو مشخص کرد و آخر قرن بالاخره نیوتن و فیلسوف آلمانی که معارض نیوتن بود، لایبنیتز و غیره. یعنی این تمام این دوره است. این تجدید حیات فرهنگی رو جنبه های متعددشو من در کتابم شرح دادم، چه جنبه های تاریخیشو، چه جنبه های هنریشو. با دانته مرد تجدید حیات فرهنگی است، با اینکه در قرون وسطی زندگی می‌کنه. چه در هنر مثلا لئوناردو داوینچی و میکلانج، اینا دوره رنسانس، یا رافائل. راجع به یه قسمت عمده کتاب، این قسمت کتاب راجع به لئوناردو داوینچی است و آخر کتاب هم عکسایی از آثار لئوناردو داوینچی، چند تا عکس هست آخرش چاپ شده و همچنین چهره‌ای که از خودش با مداد کشیده. اونجا یه چیزی که در این نقاشی ها دیده میشه که در قرون وسطی وجود نداشته، پرسپکتیو. این پرسپکتیو در قرون وسطی وجود نداشت. یعنی در قرون وسطی اشیا رو با توجه به دورنمای اون اشیا نشون نمیداد. میدونید مثل مینیاتورهای ایرانی، مینیاتورهای ایرانی پرسپکتیو نداره، مثل که همه چیز در یک سطح واحد. حالا یه جاهای خود هنر نقاشی است که با رنگ ها میتونه عمق نشون بده، مثلا آسمان میکنه دیدو میبره عقب‌تر، رنگ قرمز میاره جلوتر، ولی غیر از این پرسپکتیو نیست. در صورتی که این هنرمندان اصلا رسما پرسپکتیو رو در نظر میگرفتن. اینا یک تحول صنعتی، تحول در معماری است، تحول در فکر، تحول در روش کار کردن، در روش فهمیدن جهان به لحاظ علوم جدید و فهمیدن جهان به روش فلسفی. همچنین اینجوریه. یک بعضی ها میگن از این رو به اون رو شده اروپا، و حتی بعضی از من این بحث ها رو شنیدم
بعضی از افراد اعتقاد دارن که ما در ایران این دوره رو اصلا ندیده تاریخ ما دوره‌ای که واقعا تجدید حیات فرهنگی باشه در ایران رخ نداد. این رخ نداد. یا اگر رخ داده حالت وارداتی داشت، ما نرویدیم خودمان اونجا. اینه جنبه های مختلف این جریان از ابتدا تا انتها به انهای مختلف و به صور مختلف و در حد المقدور در این کتاب من شرح دادم. کتاب خیلی خیلی خوبی از من. از این کتاب 1000 تا چاپ شده. اخیراً که تحقیق کردیم از این 1000 تا هنوز 550 تاش باقی مونده، یعنی این 450 تا بیشتر فروش داره.